روزی 1000 تا پیام دریافت میکنم که میگین آب گرم کنم صدای وحشتناک میده و آبو سردگرم میکنه. یه بار برای همیشه میگم که دیگه هزینه الکی ندی. بیا سراغ این قسمت، یعنی رگولاتور که دو تا پیچ نگهدارنده داره. هر دو تا رو باز کن، رگولاتور رو بکش سمت عقب. اینجا یه دونه پیچ هست که اسمش شیر احتراق آهسته است. با پیچ گوشتی کامل بازش کن و بیار بیرون. داخلش یه ساچمه است که باید روون باشه و اینجوری صدا بده، ولی به مرور زمان رسوب میگیره و گیر میکنه. نیازی به کار خاصی نیست، کافیه ببندی سر جاش و وقتی که آب گرم بازه چند بار شل و سفتش کنید تا دیگه صداش کاملا قطع بشه. حالا رگولاتور رو میذاریم سر جاش، دو تا پیچ نگهدارنده رو میبندید تا وقتی که محکم بشه. نکته مهم اینه که شیر تنظیم دما باید سمت چپ باشه. الان دیگه صدایی از آب گرم کن نمیاد و مثل روز اولشه. تو پیجم هزینه‌هاتو صفر میکنم، اگه حال کردی فالو کن.